من سیاوشم، اینجا سیاویوس. به یک سفر دیگه خوش آمدید. با من همراه باشید. اومدیم به شهر زیبای کل. قراره بریم بازار کریسمس کلن رو ببینیم که یکی از بزرگترین بازار کریسمس آلمانه. با من همراه باشید. کلن شهری کنار رود راین با حدود 1 میلیون جمعیت، گذشته رومی، تخریب جنگ جهانی و بازسازی مدرن ظاهر امروزیشو ساخته و اینجا یه شهر منسجم از لحاظ معماری نیستش. باید بیشتر هویتش رو تو جریان زندگی مردم تو این خیابونا پیدا کرد. کلیسای دوم همه چیز اون نیستش. حالا ما اومدیم که بازار کریسمسش رو ببینیم. بازار کریسمسش که خیلی معروفه تو آلمان. اینجا همون جاییه که کلی قفل زدن به پل. تمامی عشاق اومدن اینجا یه سری قفل زدن که بختشون به هم گره بخوره. واسه عبور قطاره و کم کم مردم شروع کردن قفلای کوچیک آویزون کردن و اسم خودشون، تاریخ، یه قول و الان اینجا همونجوری که می‌بینید میلیون ها قفل وصل شده به این نرده‌ها. برای من این پل یادآوری چیزه. قول دادن آسونه، نگه داشتنش سخته. هر قفل اینجا فقط شروعشه، نه پایان. اینجا این پشت سرم کلیسای دوم هستش، کلیسای دوم کلن که یا همون کلیسای جامع کلن. حالا فردا دوباره برمیگردیم اینجا. امشب فقط اومدیم که از بازار کریسمس ویدیو بگیریم. این بازار کنار دوم قرار داره و شلوغ‌ترین نقطه زمستونی کلن. روبروی ایستگاه مرکزی، غرفه‌هاش همینجوری که می‌بینید کلاً به هم فشرده است، یه فضای متراکمی رو داره و خیلی هم شلوغ. اگه ویدیوی آمستردام رو دیده باشید، رفتیم یه بازار کریسمس تو آمستردام که اونجا خیلی خلوت بود. فکر می‌کردم که یه بازار خیلی بزرگ داره تو آمستردام، ولی بازار کوچیکی بود. برای اینکه اینجا یه بازار خیلی بزرگ داشت و واقعا فیلم برداری خیلی سخت بود. تا اونجا که تونستم واسهتون فیلم گرفتم. حالا میریم یه بازار دیگه کریسمس توی شهر کلن. این شکلاته دستساز اینجا، ولی متاسفانه رژیمم نمیتونم بخورم دیگه. من نرفتم تو شکلات فروشیه که وسوسه نشم یه موقع. این که اینجا هستش یه بخشی از نمای همین ساختمون تو سال 1890 مابقی نما که نمای جدیده، ولی این یه تیکه از تزیین سال 1890 رو نگه داشتن رو نمای ساختمون. حالا داستان این بازاری کریسمس چیه؟ داستان اینا برمیگرده به قرون وسطا. مردم تو زمستون میخواستن یه جا دور هم جمع شن، شروع کنن مشروب خوردن و با هم بودن و با هم وقت گذروندن و این شد یه بهانه برای این بازاری کریسمسی. و الان حالا این غرفه‌ها مدرن شدن، ولی بهانه‌اش همونه که دور هم باشن و یه شرابی بخورن و یه چیزی بخورن و از همه مهمتر با هم اختلاط کنن. گرمای اون انسان‌ها از همه چی مهمتر. واقعا به سختی میشه راه رفت اگه چی برسه که بخواید فیلم بگیرید، ولی ما همچنان ادامه میدیم. و البته یک قسمت دیگه ای که این مارکت ها داشته از همون قدیم ایام تا حالا موسیقی بوده که مردم رو دور هم جمع می‌کرده. اینجا نویمارکت، معروف بازار فرشتگان. جوش خیلی باحاله، رنگارنگ و دکورا کنار هم دیگه چیدن و اینکه اینجا درسته که هوا سرده ولی جوش خیلی گرمه. دومین بازار کریسمس کلن اومدیم، دو تا دیگه هستش، بریم به سمت اونا رو هم ببینیم.
صبحتون بخیر. یه روز دیگه از شهر زیبای کل. الان داریم میریم یه بازار هفتگی هستش تو منطقه کورووایلا. این بازار رو ببینیم و بعد از اونجا میریم به سمت مرکز شهر. یه چند تا بازار کریسمس دیگه مونده، اونا رو هم ببینیم و بقیه ماجرا. با من همراه بشید. مثل بازار روز میمونه اینجا، توش همه چی پیدا میشه، از لباس و میوه و نون و لوازم آشپزخونه و خلاصه همه چی داره. Zwei Stück? Gerne. Dankeschön. این خرمایی که الان نشون دادم این خرمای بیارومه فکر میکنم، ولی خوش شده است فکر میکنم. بچهای جنوب اگر میدونن بهم بگن. البته خودم بچه همونجا هم، ولی شک دارم. سر کسایی که اینجا غرفه دارن یا میان خرید اکثرشون ترک هستن. یه جور اینجا منطقه ترکا محسوب میشه تو کل. دیگه که هستش از این بازارهای هفتگی همه جای آلمان داریم، فقط اینکه اینقدر سنتی باشه نداریم. من فقط همینجا دیدم. هیچکس منو دوست نداره. این شاور از همینجا گرفتیم، قیمتش 14 یورو بود. حالا با هم امتحانش کنیم ببینیم چه جوری. هم ترک بود هم خوشمزه. این غیبه کوخنا یا همون کوکوی سیب زمینی خودمونه، بیرونش ترد داخلش نرمه، این مدلیه، ولی همون مدل کوکوی سیب زمینی خودمونه. این بازار کریسمس اینجا که شبیه دهکده است، اسمش نیکولاسدورفه و تو منطقه رودولف پلاتس قرار داره و حالا هواش خیلی باحاله، نه مثل دوم شلوغه و نه مثل نویمارکت، خیلی مینیماله، جای باحالی. هم تازه است هم خوشمزه. It was at this moment that he knew he f***ed up. داشتم ویدیو میگرفتم و یه خانومی پاش گیر کرد به یکی از این سنگ فرشا، بنده خدا رفت که نقش بر زمین بشه که متاسفانه همین جورم شد، ولی خوشبختانه طوریش نشد. دیگه سری ویدیو رو قطع کردیم، رسیدیم به داده این خانومه. جاتون خالی تو این سرما، بارون هم داریم میاد. البته متاسفانه برف نداریم که اسمش رو گذاشت زمستون. و اینکه جاتون خالی. این جنب و جوش دم عید که اینجا اتفاق میفته آدمو یاد جنب و جوشای دم عید تو ایران میندازه. کاش که همیشه آلمان همینجوری اینقدر خیابونا شلوغ بود و همه مردم تو خیابون بودن. بعضی موقع خیلی خلوته، مخصوصا که ساعت 6 و 7 شب به بعد میشه، یعنی خلوت، همه جا تعطیل. متاسفانه البته اکثر شهرهای آلمان اینجوریه. حالا شاید هامبورگ یه جاییش اینجوری نباشه، ولی اکثر شهرهای آلمان که من میشناسم، یا رفتم تا این موقع شب بیرون بودم، دیگه ساعت 7 تا 8 شب به بعد مغازه‌ها تعطیل میشه و دیگه خیابونا کم کم خلوت میشه. البته بارها و رستوران‌ها اون موقع بازه. بارها تا فکر کنم ساعت 12 یک بازن، رستوران‌ها هم تا ساعت تقریبا 10 اینجوریه. حالا بعضی رستوران‌ها ساعت 12 هم بازن، ولی معمولا تا ساعت 10 بازن. بالاخره ما اومدیم کلیسای دوم کلن نشونتون میدیم، یعنی کلیسای جامع شهر کلن. کلیسای جامع کلن یک کلیسای ساده و معمولی نیست و تنها یه ساختمون بزرگ نیستش. اینجا در واقع نمایشگر قدرت انسان، صبوری و لجبازی اون با
زمونه است. اینجا سال 1248 شروع میکنن به ساختنش، 632 سال طول میکشه. یعنی آدمایی که اومدن اینجا رو بسازن قطعا مطمئن بودن که پایان اینجا رو نخواهند دید و قطعا نوه‌هاشون، نتیجه هاشون، یکی از نسل آیندهشون اینجا رو خواهد دید. بسیار جالب، این ارتفاع برجای این کلیسا 157 متره، یعنی تا اواخر قرن 19 یکی از بلندترین سازه های دست بشر بوده. یعنی اون موقع هم آدم ها دوست داشتن که آسمون خراش بسازن. من امروز به خاطر که خیلی باد می اومد مجبور شدم که کلاه سرم بذارم. حالا همچین اجباری هم نبود، ولی خب کلاه سرم گذاشتم که هی نخوام موام مرتب کنم. بعد موقعی که می‌خواستیم بریم داخل کلیسا، دم در بهم گفتن که حتما باید داخل کلیسا کلاهمو بردارم، اجازه ندارم با کلاه بیام داخل. و اینکه مثل از کلیسای ارتدوکس شما اجازه ندارید که تاپ بپوشی یا با دامن کوتاه اینجوری بیاین داخل. و کلاه. مهمترین دلیل شهرت مذهبی این کلیسا اینه که یه محفظه طلایی اینجا هستش که بقایای 3 پادشاه توشه. این 3 نفر همون شخصیت‌های داستانی هستند که طبق روایت مسیحیت بعد از تولد مسیح از شرق حرکت میکنن و دنباله ستاره رو میگیرن تا میرسن به بیت لحم و واسه نوزاد هدیه میارن. این محفظه رو قرن 12 به کل منتقل میکنن، یعنی همین جایی که الان هستش. متاسفانه نتونستیم بریم هم تو قسمت سردابش و هم کل کلیسا رو فیلمبرداری کنیم، به خاطری که الان گفتن که نمیشه این قسمت ها رفت، مراسم مذهبیه، واسه امروز امکان نداره، حالا تا روز دیگه. و منم فردا باید برگردم. حالا اگر تونستم قبل از راه افتادنم به سمت خونه ویدیو رو بگیرم که برمیگردم، اگه نه یک دفعه دیگه که اومدم از شهر دوسلدورف یا بون یک از شهرها فیلم بگیرم، حتما از کلیسای جامع شهر کلنم براتون یه فیلم بهتری رو تهیه میکنم، قول میدم. اینقدر اینجا شلوغه و آدم باید محتاطانه راه بیاد و قدم به قدم. یاد امروز تو مشهد میفته. آخرین بازار کریسمسی که قرار نشونتون بدم پای مارکته و الان داریم میریم این بازار نشونتون بدم. با هم رو باشید. اسم این مارکت اینجا هستش هانزلز وینترمیشن. این یعنی داستان زمستانی هانسل ها. این اسم حالا کجا اومده؟ از یه افسانه قدیمی کلنی گرفته شده. یه سری موجودات بودن که گروهی زندگی میکنن، شبا مخفیانه کار شهر رو جلو میبردن. حالا اسم این مارکت رو گذاشتن هانزلز وینترمیشن و فضاش هم فضای باحالیه، خوراکی فصلی خوشمزه‌ای داره و در انتها هم یه دونه پیست اسکیت هستش. چیز خاصی نداشت، کرپس و نوتلا بودش. اینا که چشمک میزنن رو دنبال میکنیم، احتمالاً خدمی راهنما اینجاست. کلیت بازار دیگه همشون شبیه همن دیگه، همشون تقریبا یه چیزی رو دارن. حالا یه مقدار کم و زیاد تعداد غرفه‌هاشون یکم بیشتر و کمتره، همشون در همین حده. ولی حالا اینجا رو هم واسهتون تا آخر ویدیو میگیریم، با ما باشید. Hallo. Was kommt zu mir? Danke. Einmal Käse. این اسمش چینکن کزه کوخن بود، هم چیزی بود با گوشت خوک و پنیر و نم سس و نم نون. بریم ببینیم چه مزه‌ایه. یکمی شوره ولی خوشمزه است. انقدر شلوغه که راه رفتن واقعا سخته دیگه، چه برسه به فیلم گرفتن. این مجسمه وسط که سوار بر اسبه مجسمه فردریش ویلیام سومه که پادشاه پروس بوده. تو قرن 19 نقش مهمی رو داشته واسه شکل‌گیری آلمان امروزی.